مهاجرت یک مقوله‌ای که شاید خیلی از ما درگیرش باشیم و نمیدونیم که بهترین پلنی که میتونیم بچینیم، بهترین برنامه‌ریزی که میتونیم بچینیم که در سال 2024 بتونیم یک مهاجرت بسیار موفق داشته باشیم چیه. من با خیلی از افراد صحبت کردم، اومدم یک لیستی براتون درست کردم که اگر میخواید در سال 2024 یک مهاجرت بسیار موفق داشته باشین، بهتره به این لیست توجهی بکنید. پس اگر شما هم دوست دارید بدونید این لیست چیه که خیلی افراد میگفتن که کاش که ما قبل از مهاجرتمون اینا رو میدونستیم، با من همراه باشین. سلام دوستان، عارفم، خوش اومدین به یه ویدیوی دیگه. امیدوارم به هدفاتون نزدیکتر شده باشید و از همه مهمتر پولدارتر از قبل شده باشین. دوستان لایک کنید، کامنت بذارید، سابسکرایب کنید. بریم که داشته باشیم. قبل از اینکه شروع کنیم میخوام یه چیزی رو دوستان بهتون بگم. مهاجرت پروسه بسیار سختیه، باید صبر داشته باشین و یه چیز دیگه که باید بدونید اینه که هیچ کسی فرش قرمز برای شما پهن نکرده. اگر میخواید مهاجرت کنید باید اینو بدونید که باید با سختیاش کنار بیایید، باید برای خودتون غذا درست کنید، باید به یک زبون دیگه بتونید تعامل کنید، باید خیلی از کارهایی که الان داخل ایران خودتون انجام نمیدید رو اینجا به صورت مستقل خودتون انجام بدین. اما خب اگر تصمیم گرفتید که مهاجرت کنید، دوست دارید در یک کشور ثالثی درس بخونید، کار کنید و زندگی خودتون رو بسازین، بهتره این چند نکته رو رعایت کنید. نکته اول اینه که تحقیق و برنامه‌ریزی بسیار درستی داشته باشین. دوستان اول بشین یک هفته، یک ماه، 2 ماه کامل تحقیق کنید که اصلا مهاجرت چیه، من باید چه جوری مهاجرت کنم و برای خودتون بنویسین چه چیزهایی برای شما مهمه، سیستم آموزشی، سیستم بهداشتی، پول، اقتصاد، تفریح و غیره. هر چیزی که برای شما مهمه رو بشینید لیست کنید که بتونید برنامه‌ریزی و هدف گذاری بسیار دقیقی برای مهاجرتتون داشته باشید. قدم بعدی اینه که انتخاب کنید چه نوع مهاجرتی رو شما می‌خواید انتخاب کنید. می‌خواید به صورت تحصیلی مهاجرت کنید، کاری، سرمایه‌گذاری و غیره. این هم قدم بسیار مهمیه. چرا؟ چون بعضی کشورها برای تحصیل راحت‌ترن، بعضی کشورها برای کار بهترن و بعضی کشورها برای سرمایه گذاری بهترن و وقتی که شما با خودتون میدونید که به چه روشی میخواید مهاجرت کنید، میتونید کشوراتون رو کمتر کنید و از بین اون انتخاباتون یک انتخاب هوشمندانه داشته باشید. نکته بعدی زبانه. بعد از اینکه کشورتون رو انتخاب کردین، پلن براش چیدین و فهمیدین که با چه روشی میخواید مهاجرت کنید به اون کشور، باید زبان اون کشورم یاد بگیرید. انگلیسی اگر میخواید به آلمانی مهاجرت کنید، آلمانی. اگر میخواید به ایتالیا مهاجرت کنید، ایتالیایی یا انگلیسی. کلا باید ببینید کشوری که شما میخواید بهش مهاجرت کنید چه نوع زبانی ها میخواد و شما بشینید اون زبان رو یاد بگیرید و پس از یادگیری زبان شما باید مدرک مربوط به اون زبانم بگیرید. حتما در پروسه مهاجرت شما وقتی که CV تنظیم میکنید و میخواید برای مهاجرت درخواست بدین، باید مدرک اصلی زبانتون هم از یک مؤسسه بسیار معتبر زمینه پرونده کنید. البته بعضی کشورها هستن که اجازه میدن شما بدون مدرک زبان به اون کشورها سرمایه گذاری کنید، ولی شما میخواید اونجا زندگی کنید. در هر صورت شما باید زبون رو یاد بگیرید که بتونید با افراد معاشرت کنید، بتونید به قول معروف ادغام بشین در جمعیت و اون جامعه‌ای که میخواد شما بهش مهاجرت کنید. استپ بعدی اینه که مهارت هاتون رو بالا ببرید. اگر میخواید کاری مهاجرت کنید، سعی کنید اون مدارکی که نیاز دارید را بتونید ترجمه رسمی کنید و بتونید یک رزومه خیلی قوی برای خودتون ایجاد کنید. علاوه بر اون سعی کنید مهارت‌های زندگیتون هم بالا ببرید. اگر تا دیروز هر روز مامانتون براتون غذا درست می‌کرده، حالا شما هم سعی کنید برای خودتون غذا درست کنید. سعی کنید یاد بگیرید که چجوری میتونید تنها زندگی کنید، آیا میتونید خودتون رو مدیریت کنید یا نه. سعی کنید مهارت‌های زندگی خودتون رو داخل ایران افزایش بدین که وقتی که مهاجرت کردین و در محیط قرار گرفتین، احساس تنهاییتون ایجاد نشه و بتونید از پس کاراتون بر بیایید. دوستان من خیلی از افراد رو میبینم که مهاجرت کردن ولی چون بچه مامانیان اصلا نمیتونن هیچ کاری بکنن. اومدن اینجا مهاجرت کردن و در یه محیطی قرار گرفتن، نمیتونن غذا درست کنن، نمیتونن لباساشون رو بشورن، نمیتونن اتاقشون رو مرتب کنن و دچار افسردگی میشن. در صورتی که اگر این مهارت ها رو بلد بودن و میتونستن از خودشون مراقبت کنن، افسردگی دیگه سراغشون نمیومد. حتی من بعضیاشون رو دیدم که برمیگردن ایران به خاطر این مسئله. پس این مسئله رو کاملا جدی بگیرید. سعی کنید مهارت‌های زندگی خودتون رو افزایش بدید. نکته بعدی اینه که سعی کنید مدارک خودتون رو ترجمه کنید و مدارکی که مهم هستن و باید ترجمه رسمی بشن، سعی کنید طوری اونا رو دریافت کنید که بتونید ترجمه رسمیشون کنید. من خیلی از افراد رو می‌بینم مهارت‌های خیلی زیادی دارن در زمینه‌های کاری، فنی، حرفه‌ای و ولی چون نمیتونن اون مدارک‌ها ترجمه رسمی کنن، اون مدارک قابل تشخیص نیستن. البته بعضی جاها هستن که ترجمه غیر رسمی اون مدارک هم قبول میکنن، اما شما اگر بتونید اون مدارک ها ترجمه رسمی کنید،
خیلی درجهش بالاتره و از ارزش بالاتری هم برخورداره. نکته بعدی مدیریت مالیه. شما اگر میخواید به یک کشور دیگه مهاجرت کنید، حالا یک دسته هستن که پول دارن، اصلا براشون مهم نیست که بتونن مدیریت مالی بکنن یا نکنن، اون دسته رو ما میذاریم کنار. من حرفم با کسایی که میخوان مهاجرت کنن و میخوان روی پای خودشون وایسن و نمیخوان دیگه کمکی از ایران دریافت کنن. سعی کنید شما تو ایران که هستین برای خودتون لیمیت بذارید و سعی کنید پولی که دارید رو مدیریت کنید. چرا؟ چون بعد از مهاجرتتون تا شما بیاید جا بیفتید پول بسیار زیادی خرج میکنید، وارد یک محیط بسیار جدید میشید. اون تفاوت ارزش پولی که بین ایران و کشورهای دیگه هست هنوز کامل متوجه نمیشید و میرید پول خرج میکنید. به عنوان مثال میرید 200 یورو خرج میکنید، در صورتی که 200 یورو بسیار پول زیادی هم نیست، ولی شما خرجش میکنید. ولی میبینید یک هفته که 200 یورو خرج کنید روزانه در دیسکو، نمیدونم برید پارتی کنید، برید هر کاری بکنید، روزانه 200 یورو خرج کنید، سر هفتهش میبینید شما 1400 یورو خرج کردین. چرا؟ چون شما این ذهنیت رو دارید که انگار دارید 200 یورو خرج میکنید، مثل اینه که 200,000 تومان خرج کنید. ولی شما اینم ببینید که 200 یورو پول خیلی زیادیه اگر بخواید شما به صورت روزانه خرجش کنید. نه، اگر بخواید ماهی 200 یورو خرج تفریحتون کنید و برید پارتی بکنید، نه، اون پول زیادی نیست. ولی اگر این به صورت روتین بشه پول خیلی زیادی میشه. پس سعی کنید مدیریت مالی پیدا کنید، ببینید که چجوری میتونید پولتون رو مدیریت کنید که بتونید کمتری خرج بکنید و بیشتری پس انداز بکنید. چرا؟ چون بعد از مهاجرت، به خصوص افرادی که تحصیلی مهاجرت میکنن، مهمترین مسئله اینه که شما بتونید پول پس انداز کنید که در این صورت کمتر بخواید کار کنید و روی درس خودتون متمرکز باشید. مدیریت مالی را سعی کنید از ایران شروع کنید که یاد بگیرید. نکته بعدی که من خودم به چشم دیدم که چقدر برای بعضی افراد مفید بود و پروژه مهاجرتشون رو راحت کرد، شبکه سازیه. دوستان سعی کنید برید تو گروه‌های تلگرام عضو بشین، گروه‌های واتساپ عضو بشین، با افرادی که مثل شما میخوان به اون کشور مهاجرت کنن آشنا بشین، یا با افرادی که حتی در اون کشور هستن و شما سعی میکنید سوال‌هایی که دارید از اونها بپرسید. اگر مهاجرت کردید با هم دیگه میتونید به هم دیگه کمک کنید. کلا سعی کنید شبکه سازی کنید. دوستان سوال پرسیدن رایگانه. سعی کنید سوال بپرسید از افرادی که مهاجرت کردن، از افرادی که میخوان مهاجرت کنن، از افرادی که شاید حتی یک قدم از شما جلوترن در پروژه مهاجرت. سوال کنید. نکته آخر که مهمترین نکته هم هست، آمادگی روحی برای مهاجرت پیدا کنید. دوستان پروژه مهاجرت بعد از زبان خوندن و ها اینه که شما بشینید ذهن خودتون رو آموزش بدید برای مهاجرت. بگین حالا که من میخوام مهاجرت کنم، برای چی واقعا میخوام مهاجرت کنم؟ با چه فرهنگی میخوام آشنا بشم؟ آیا فقط میخوام برم پارتی کنم؟ آیا میخوام برم موفقیت برسم؟ اصلا فرهنگ کشوری که میخوام برم چیه؟ آیا میتونم دوری خانواده را تحمل کنم؟ و دوستان ذهن خودتون رو آماده کنید برای مهاجرت. شما حداقل 3 ماه 4 ماه قبل از اینکه بلیتتون رو بگیرید و به کشور مقصد بخواید مهاجرت کنید و پرواز کنید، باید بشینید از نظر ذهنی هم خودتون رو آماده کنید که وقتی که وارد محیط شدین فرهنگ رو یک کمی شناخته باشید. و برای این راه میتونید برید، خیلی اینفلوئنسرها هستن داخل این اینستاگرام فعالیت میکنن. علاوه بر اون بهتون پیشنهاد میکنم که برید یوتیوب، کلیپ‌های زیادی هستن ببینید، سعی میکنید یکم با فرهنگ اون کشور آشنا بشید و ذهن خودتون رو آماده کنید. خب دوستان اینم از ویدیو امروز. اگر ویدیو رو دوست داشتین با دوستاتون به اشتراک بذارید تا اونم بتونن یک پروسه مهاجرت بسیار خوبی داشته باشن. دوستان لایک کنید، کامنت بذارید، سابسکرایب کنید. تا ویدیوی بعد، بدرود. Clown around, yeah, and we can clown around when it's just you and me.